پای چرخ رو عوض کردم، پای تک شاخ گذاشتم. حالا اگر میخواین یه دوخت خیلی تمیز و حرفه‌ای داشته باشین، از روی این خط ندوزید. امروز میخوام 2 تا تکنیک دوختی بهتون یاد بدم که این 2 تا تکنیک با اینکه ساده و راحت هستن، اما کار شما رو سکه‌دار و مزانی میکنن. تکنیک اول برای زمانیه که شما میخواین اتصال 2 سر نوار مغزی رو به همدیگه بدوزین و به جای اینکه اتصالتون به این صورت باشه، به این صورت میشه. سلام به کارگاه کوچیک من، خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش همراه من باشید. این تکنیک رو شما میتونید برای تمام نوار مغزی ها، چه نوار مغزی که به صورت آماده توی بازار هستن و چه نوار مغزی که خودتون درست میکنید اجرا بکنید. خب شما میین اول اون درزی رو که قراره بدوزید رو یک دوخت ساده روش انجام بدین. فرض کنید این قسمت لبه آستینه، من میخوام لبه آستین رو مغز دوزی کنم، یا پاکتی یک آستین، دمپای یک شلواره، میخوام مغزی دوزیش کنم. باید اول این درز رو بدوزم. یه دوخت ساده روی این درز انجام میدم. حالا این درز دوخته شده رو به صورت باز شده یه اتو میزنم. حالا میخوام نوار مغزی رو لبه پایین آستینم، فرضاً این آستینم بدوزم. نوار مغزی رو از سمت رو میدوزیم جوری که زاپاس نوار مغزی روی زاپاس آستینمون باشه. شروع میکنیم به دوختن. اول این رو فیکسش میکنم و بعد میدوزم. خب حالا دوختمون رو از همین ابتدا شروع نمیکنیم. یه 2-3 سانت فاصله میگیریم از ابتدای نوار مغزی. نوار مغزی رو به اندازه 2-3 سانت آزاد میذاریم و بعد شروع میکنیم به دوختن. پای چرخم رو عوض میکنم، پای تک شاخ میذارم، این 2-3 سانت ابتدایی رو آزاد میذارم و شروع میکنم از 2-3 سانت پایین تر به دوختن. نوار مغزی و پارچه زیری رو یک مقدار خیلی کم میکشم که لیویر نیفته. خب ببینید به نزدیک های این قسمت که رسیدم، یک مقدار بیشتر این رو ببینید، اینجا انتهای کارم میشه. من یک مقدار بیشتر، 1-2 سانت بیشتر این نوار رو قیچی میکنم. اینجا یه سرقرصی میزنم، این رو محکم میکنم، پارچه رو از زیر پایه میارم بیرون. حالا به کمک بشکاف روی این تکه این دوختای اضافه رو، دوختای باقی مانده رو میشکافم. دوختایی که اینجا داریم، دوختایی که نوار مغزی رو، این قیتون داخل نوار مغزی رو داخل نوار مغزی نگه داشته، این دوختا رو میشکافم. حالا این رو باز میکنم. این نوار مغزی رو ببینید، نگاه میکنم ببینم تا کجای این میرسه. ببینید این نوار مغزی زیری، این زیریه تا اینجا میرسه. ببینید دوتا رو اگر بذارم روی هم دیگه، این رویه که اومدم پارچش رو باز کردم رو ببینید به این اندازه قیچی میکنم. حالا این زیری رو، این نوار مغزی که باز کرده بودم رو، سرش رو یه تای این شکلی میزنم به این صورت. این نوار مغزی رو میذارم توی این. ببینید هنوز وقتی این رو قیچی کردم، ببینید هنوز این بالاییه، اینی که از پارچش قیچی کردم زیاد داره. قشنگ لب به لب هم دیگه باید باشن. خب این رو به اندازه 1 سانت میکنم. این رو میذارم اینجا داخل این نوار مغزی رو میبندم. یه سوزن بزنیم که تکون نخوره توی دوخ. حالا میذاریم زیر چرخ.
در نهایت اتصال دو سر نوار مغزی باید به این صورت در بیاد. خب حالا اگر بخوایم همین تکنیک رو با نوار اوریب اجرا کنیم به چه صورت باید عمل بکنیم؟ در ادامه تکنیک اتصال دو سر نوار اوریب رو هم بهتون آموزش میدم. اگر که تا اینجا این ویدیو رو دوست داشتین و براتون مفید بوده خوشحال میشم که با لایک و کامنتاتون از من حمایت کنید. اگر که کانال رو تا حالا سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزنید تا خیلی راحت به آموزش‌ها دسترسی پیدا کنید. بریم برای دیدن ادامه آموزش. تکنیک دوم مثل تکنیک اول برای زمانی که میخواین پایین لبه آستینتون یا شلوارتون رو با این دفعه نوار اوریب تمیزدوزی بکنید و اتصال این دو قسمت دو قطعه نوار اوریب میخوایم یک اتصال تمیزی باشه. این تکنیک مخصوصا برای افرادی که سرویس آشپزخونه میدوزن تکنیک خیلی کاربردیه، چون سرویس های آشپزخونه معمولا یک فضای بسته، یعنی یک محیط مربع یا دایره هستن که در نهایت دو سر نوار اوریب باید به همدیگه برسه. این اتصال دو سر خیلی مهمه که به چه صورت تمیز باشه. درز آستین یا شلوار یا هر قسمتی رو که میخوایم نوار اوریب رو بدوزیم یه دوخت ساده انجام میدیم. درز رو به صورت درز باز اتو میکنیم و میایم که نوار اوریب رو به پایین این قسمت بدوزیم. حالا نوار اوریبم رو از سمت رو میذارم و میدوزم. ببینید نوار اوریب دو تا داره. چه نوار اوریب هایی که خودتون تهیه میکنین، چه نوار اوریب هایی که از بیرون میگیرین. دو تا داره. این تا رو باز میکنیم. ببینید الان اینجا پشت نوار اوریبه، اینجا روی نوار اوریبه، رو به رو قرار داده میشه. این تا رو باز میکنم. همون کاری که توی تکنیک اول کردم، 2-3 سانت اول رو نمیدوزم، میذارم زیر چرخ و از روی تای اول شروع میکنم بدوختن. حالا اگر میخواین یه دوخت خیلی تمیز و حرفه‌ای داشته باشین، از روی این خط ندوزید. به اندازه 1 میل بیاین بیرون تر و بدوزید. ببینید ما این خط تا رو داریم. از روی این خط تا ندوزید. بیاید 1 میل بیرون تر. 1 میل بیرون تر و بدوزید. پس 2-3 سانت اول رو دوخت نمی کنم. ابتدای دوختم رو محکم می کنم. 2-3 سانت از این بالا خالیه. و شروع می کنم. این نوار اوریب رو لب به لب کارم می کنم. یک کوچولو هر دوتا رو می کشم. و به فاصله 1 میل از این خط تا نوار اوریبم رو میدوزم به لبه کارم. ببینید دارم به انتها نزدیک میشم. خب تا کجا رو بدوزم؟ این نوار اوریب زیری رو تا میکنم میام به سمت پایین. از اینجایی که دوخت این نوار اوریب، ببینین اینجا دوخت ما شروع شد. دقیقاً باید تا همینجا رو بدوزم. دقیقاً ببینید من اینجا رو علامت میزنم تا اینجا. یه سوزن بزنم. دوخت قبلی تا اینجا بوده. دقیقاً سر بخیه دوخت قبلی. دوخت آخر یه بخیه میرم. سرقائمی میزنم و کار رو از زیر پایه بیرون میارم. چک میکنم جایی که این دوخت تمام شده این باید شروع شده باشه. خب حالا ببینین اضافه تر یک مقدار این نوار بالایی رو برش میزنم. خب حالا ببینید یکی از نوارها زیره، یکی از نوارها روه. این نواری که روه رو باز میکنم. نوار زیری رو هم تاشو باز میکنم. این دوتا به این صورت، ببینید به این صورت روی همدیگه قرار میگیرن. ببینید حالتش رو. دوتا نوار به فرم عمود روی همدیگه قرار گرفتن. روی سوزن بزنم که تکون نخوره. تای نوار زیری هم حتما باید باز باشه. خب حالا ببینید اینجا رو از این قسمتی که اینجا دوخت ما اینجا تمام شده. این تا که حتما باید باز باشه. ببینید از اینجا تا اینجا یه خط صاف میکشم. ببینید تا باید باز باشن.
یه خط صاف میکشم، این رو میدوزم. برای اینکه بهتر بدوزین، دوختتون مشکل دار نشه، از اینجا شروع کنید دوختن. قشنگ سوزن رو بذارید روی همون نقطه، با تای باز شروع کنید به دوختن. خب حالا این اضافات رو قیچی میکنم. ببینید نوار اوریب برمیگرده. ببینید اتصالش به این صورت میشه، به همین تمیزی. خب حالا میخوام شروع کنم به دوختن این سمت. یه دوخت نیش میزنم، اما چون 1 میل اومده بودم بیرونتر و دوختم رو انجام داده بودم، میتونم این درز رو باز بکنم، سوزنم رو بذارم بین این درز. ببینید با دستم این درز رو باز میکنم و دوختم رو داخل درز میزنم، چون 1 میل فاصله گرفته بودم. ببینید در نهایت اتصال نوار اوریبمون به این صورت در میاد و این هم از دوخت نوار اوریبمون که هیچ دوختی از روی کار مشخص نیست و قطعا این سبک دوخت شما رو تبدیل میکنه به یک خیاط حرفه‌ای و کار شما رو سکه‌دار میکنه. ابتدای آموزش گفتم که شما میتونین نوار اوریب هاتون رو خودتون بسازین. اگر که نمیدونین چجور میشه نوار اوریب های زیبا با پارچه های رنگارنگ برای خودتون درست کنین، ویدیویی بالای صفحه رو از دست ندید.